سلام، من بهنازم. خیلی خوش اومدین به کانال من. امروز قرار با هم دیگه از 0 تا 100 ساختن یه پالت سرامیکی رو یاد بگیریم بدون اینکه نیاز به کوره داشته باشه. امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. اگر که این اولین ویدیویی هست که دارین از من میبینین، من توی کانالم آموزش 0 تا 100 سفالگری با دست دارم که میتونی بیای توی کانال. یه دونه پلیلیست هست به اسم سفالگری در خانه که شما توی اون پلیلیست میتونین بدون نیاز به کوره سفالگری با دست رو توی خونه به صورت رایگان یاد بگیرید. اون دوره 10 جلسه است که توی هر ویدیو یه تکنیک رو شما یاد میگیرین و میتونین باهاش کارهای جذاب بسازین. توی این جلسه من تصمیم گرفتم یه دونه پالت سرامیکی بسازم. حتما براتون سوال پیش اومده که چجوری ضد آبش کردی، چجوری خراب نمیشه، اگه رنگ داخلش بیاد آیا مشکل براش پیش نمیاد، میتونیم بشوریمش یا نه، که همه این سوالاتتون رو تو آخر ویدیو بهش جواب میدم و بهتون میگم چجوری کارتون رو ضد آب کنین که وقتی که رنگ میاد داخلش کثیف نشه، خراب نشه و بیس کارتون هم از بین نره. فقط نکته‌ای که داره اینه که این پالت برای آبرنگ مناسبه. اگه که دوست داری یاد بگیری چجوری بسازی و برای نقاشی آبرنگت استفاده کنی، این ویدیو رو تا آخر ببین. بریم شروع کنیم. امروز برای اولین بار میخوام از خمیر فامبو استفاده کنم. این خمیر توی بازار یکی از خمیرهایی که به نسبت بقیه برندها یه مقدار قیمتش کمتره و ارزونتره و به همون نسبت خب یه مقدار کیفیتش هم پایینتره و کار کردن باهاش یکم قلق داره تا دستتون بیاد که چه کارهایی میتونین با این خمیر بسازین. بافتش خیلی متفاوته با بافت خمیرهایی که قبلا بهتون معرفی کردم. ما تو جلسه‌های قبلی کوهنور و داس و دازن رو باهاش کار کرده بودیم، اما این خمیر همونطور که میبینین خیلی نرمه. یعنی بافتش رو من بخوام شباهت سازی بکنم بیشتر شبیه تکسچر سرامیک بود، یعنی یه بافتی شبیه چسب چوبی که خیلی غلیظه و به همون نسبت چسبندگی داره به دست و برای اینکه این چسبندگی از بین بره نیازه که شما چند دقیقه، حداقل 10 دقیقه اول کارتون حتما کارتون رو به این صورت ورز بدین. ورز دادن باعث میشه که اون آب اضافه و اون چسب اضافه یه مقداری خشک بشه و یه مقدار خمیر بیشتر خودشو بگیره و از این حالت در واقع نرم بودن که خیلی حرکت میپه، خیلی انعطاف پذیره و اصلا نمیشه بهش فرم داد، از این حالت خارج بشه. برای ساختن این پالت من از یه دونه خمیر 250 گرمی به صورت کامل استفاده کردم. قیمت 250 گرمی این خمیر در حال حاضر تو فروشگاه رها 158,000 تومان هست که تقریبا نصف قیمت خمیر داس یا دازن میشه و خیلی قیمتش اقتصادی تره. اما خب برای همه کارا نمیتونین استفاده کنین. باید سعی کنین برای کارهایی استفاده کنین که اتصالای کمتری داره، کارهای خیلی ساده تری هستن. مثلا این پالت یه کار خیلی ساده است که شما فرمشو با اسلب در میارین و خیلی قرار نیست حرکتش بدین، قرار نیست اتصالی داشته باشه. به خاطر همین میتونین از این خمیر استفاده کنین. پس قبل از اینکه شروع کنین به کار، بسته به چیزی که میخواین بسازین، خمیرتون رو میتونین انتخاب کنین. این خمیر برای ساختن یه سری کارهای ساده مثل یه بشقاب ساده یا یه دونه جاودی ساده یا مثل همین کار یه دونه پالت ساده کاربرد داره و میشه راحت این کار رو انجام داد. برای ساختن این پالت از تکنیک اسلب استفاده میکنم. تکنیک اسلب رو توی جلسه سوم بهتون یاد دادم، لینکش رو هم بالا براتون میذارم هم توی دیسکریپشن هست، میتونین اون لینک رو تماشا کنین. تکنیک اسلب تکنیکی هستش که به صورت ورقه‌ای شما کارتون رو در میارین و من اول اومدم به حالت رولی یه رولی در آوردم و بعد همون رول رو به صورت اسلب با وردنه پهنش کردم و باعث شد یه بیضی کشیده شبیه پالت برای من در بیاد. دلیل اینکه این خمیر رو خیلی باهاش ور نمیرم چون خیلی نرمه و نباید انقدر باهاش بازی کرد. به همون فرمی که در میارین سعی کنین به همون شکلیه کار کنین، نه زیاد حرکتش بدین نه از روی کار بلندش کنین. برای خالی کردن قسمت در واقع پالتش همونطور که میبینین این خمیر خیلی نرمه و میچسبه به ابزارتون. باید به آرومی سعی کنین که اون بافت چسبندش رو خالی کنین. یه مقداری شاید اذیت کننده باشه اما اگه با حوصله این کار رو انجام بدین میتونین کاملا خالی کنین. فقط یکم سخته و بافتش با خمیرهایی که قبلا کار کردیم یه مقداری متفاوت‌تر و چسبنده تر هست.
فقط میتونم بهتون بگم که اگه بخواین راحت‌تر این اتفاق انجام بشه، میتونین در واقع با حرکت چرخشی دستتون راحت‌تر این در واقع قسمت رو خالی بکنین. سعی کنین ابزارتون رو بچرخونین، یه دایره اول ایجاد بکنین، مرکز اون قسمتی که میخواین خالی کنین رو مشخص کنین و بعد کم کم به آرومی اون قسمت رو خالی کنین. میتونین با حرکت دستتون و یه مقداری آب بعد یکم تمیزکاریاشو انجام بدین یا با ابرتون داخلشو تمیزتر در واقع خالی بکنید. یه نکته دیگه که باید توی استفاده از این خمیر بهش دقت کنین اینه که این خمیر به خاطر اینکه بافتش خیلی نرمه وقتی که خشک میشه چندین درجه کوچیک‌تر میشه، چون درصد زیادی از این خمیر رو آب تشکیل داده انگار و خیلی غلیظ نیست. بنابراین وقتی خشک میشه و آب اضافهش تبخیر میشه خیلی کوچیک‌تر میشه. اینو دقت بکنین. اگر که کاری که میسازین خیلی نازک باشه احتمال ترک خوردن و نصف شدن کارتون بیشتر میشه. پس حتما قطر اون پالت یا بشقاب یا هر ظرفی که میسازین رو حداقل 1 سانت در نظر بگیرین که وقتی این شکلی میخواین خالی کنین زیاد از حد دیگه ظریف و نازک نشه که در معرض شکستن و ترک خوردن بیشتر قرار بگیره، چون همینطوری به خودی خود این خمیر استحکامش کمتر از خمیرهای دیگه هست. ولی خب با این کار حداقل میتونین جلوگیری کنین از اینکه خیلی دیگه نازک و شکننده نشه. من 5 تا در واقع جای پالت براش ایجاد کردم و بعد هم جای قلمو براش ایجاد میکنم. با این ابزارم سعی میکنم این قسمت رو خالی کنم و بعد با استفاده از خود قلموم با فشار دادن قلموم داخل خمیر سعی میکنم فرو رفتگیشو بیشتر کنم و خب سایز خمیری که میخوام، سایز قلمویی که میخوام اونجا بذارم رو اینطوری میتونم بسنجم و به نسبت اون در واقع جای قلم رو خالی کنم. توی این مرحله برای اینکه لبه‌های برش کار تمیزتر در بیاد و نرمتر بشه میتونین از ابر و آب استفاده کنین. خب این خمیر چون چسبندگی خیلی زیادی داره طبیعتاً وقتی هم آب بهش میزنین در واقع این چسبندگی بیشتر میشه و یه مقداری نرمتر میشه. پس سعی کنین زیاد از حدم بهش آب نزنین، در حد خیلی کمی ابر یا اسفنجتون رو نمدار کنین و با فشار دستتون فرو رفتگی دایره ها رو هم عمقش رو بیشتر میتونین بکنین هم تمیزتر میتونین بکنین. بعد از اینکه تمیزکاری‌ها رو انجام دادین به آرومی کارتون رو میتونین برگردونین و پشتش هم تمیز کنین. دقت کنین این خمیر خیلی نرمه و حتما به آرومی این کارو بکنین و بعد از اینکه 1-2 ساعت خودشو گرفت این کارو انجام بدین. پشت کارتون هم میتونین به این صورت تمیز کنین و بعد میره تو فاز خشک شدن. خشک شدن این خمیر با توجه به توضیحاتی که تا الان بهتون دادم ازش انتظار میره که خیلی طول بکشه تا خشک بشه و همین هم شد. اگر خمیر داس یا دازن حدوداً 1 روز طول میکشید
گذاشتید تا خشک بشه، خمیر فامبو حدوداً 3 روز کامل زمان برد تا خشک بشه. ولی خب توی فاصله خشک شدن حتما روی کارتون یه چیز سنگین بذارین، مثل یه کتاب، چون این خمیر وقتی که داره خشک میشه حالت تاب برمیداره انگار و دفرمه میشه. برای اینکه این اتفاق نیفته حتما روش کتاب بذارین. بعد از اینکه 3 روز بهش وقت دادین میتونین بیاین نقاشیش کنین. نقاشی پالتتون میتونه هم ساده باشه، یه رنگ سفید بزنین، هم میتونین کلا بافت روش بذارین، گلگلیش کنین یا حتی نقاشی روش بکشین. ولی خب هر چقدر کمتر شلوغ باشه موقع کار آدم راحت‌تر میتونه روش رنگ درست کنه. طبیعتا نمیشه خیلی شلوغ نقاشی کرد. من یه رنگ توسی روشن براش انتخاب کردم و بعد با استفاده از رنگ مشکیم رو در واقع به حالت افشانی بهش زدم و یه بافت سنگ‌طور دوست داشتم بهش بدم. حالا بعد از اینکه نقاشی رو انجام دادین، شما باید وارنیش یا اسپری کیلر بزنین. وارنیش در واقع نقطه‌ایه که باعث میشه کار ما ضد آب بشه و اگر بخوایم با آبرنگ روش کار کنیم اتفاقی براش نمیافته. بعد از نقاشی حتما یه لایه اسپری کیلر یا وارنیش از فاصله 30 سانتی به کارتون اسپری کنین که این کار باعث میشه که بتونین استفاده کنین بعداً از پالتتون و آبرنگ رو میتونین کاملا از روش بشورین و حتی رنگاتون رو داخلش ترکیب کنین و هیچ اتفاقی براش نمیفته. همونطور که میبینین من یه نمونه هم داخل ویدیو بهتون نشون دادم. این شد نتیجه کار امروز. امیدوارم این پالت رو بسازین، براتون کاربردی باشه، میتونین تو فرم‌های مختلف و شکل‌های مختلفش بسازین. اگه این ویدیو براتون مفید بود خوشحال میشم لایکش کنین و ازش حمایت کنین و کانال منو سابسکرایب کنین و برای یکی از دوستاتون هم بفرستین. اگه علاقه دارین که انواع خمیرها رو بشناسین و با برندهای مختلفش آشنا بشین، لینک ویدیویی که براتون میذارم رو حتما تماشا کنین. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.